الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه اجمعین. با سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز، هر جا که هستید براتون بهترین اوقات رو آرزو میکنم. امروز با موضوع جدیدی مهمان خانه شما عزیزان هستم و موضوعی که یکی از مراتب مهم اسلام و ایمان هست و یکی از اعمال و مقامات مهم اعمال قلوب هست. در قرآن کریم جایگاه خاص و ویژه‌ای دارد و خداوند بندگان خاص خودش رو به این صفت ستوده است و امروز داریم در مورد احسان صحبت میکنیم. احسان چی هست؟ شاید تصور شما از احسان صدقه دادن هست و شاید احسان رو به عنوان احسان به پدر و مادر و نیکوکاری به پدر و مادر میدانید، ولی معنی احسان در قرآن و سنت بسیار گسترده تر از این، بلکه شامل همه امور زندگی انسان و تمام کارهایی که انجام میدهد میشود. تفصیل این موضوع و بحث این موضوع رو با مهمان گرامی برنامه جناب شیخ منصور حسینی مورد بحث بررسی قرار میدیم. ارسلام در خدمت. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. در مورد احسان صحبت کردن شاید خیلی موارد گزینه یا استشهاد میشه به اون آیه‌ای که اون حدیثی که پیامبر علیه السلام فرمود که ان تعبد الله کانک تراه فان لم تکن تراه فانه یراک، و این خیلی موارد تفسیر تحت لفظی آسونی ازش میشه، گویا اینکه اشاره فقط به اخلاص داره، در حالی که احسان بسیار گسترده‌تره. میخوام از اینجای شروع کنیم که معنی احسان چی است. بله. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و صلی الله علی نبینا محمد. چون کلمه احسان طور که فرمودید خیلی واسع هست. اصلا خود کلمه احسان به معنی زیباترین وجه ممکن کاری را انجام دادن و انسان هم چون خداوند اون آفریده برای اینکه آزمایشش کنه که کدام یک از ما انسان ها کارها دستوراتی که خدا از ما خواستن به زیباترین وجه ممکن انجام میدیم و بر اساس این میتونیم به این حدیث هم پی ببریم که وقتی فرمودن که ان تعبد الله، الاحسان ان تعبد الله کانک تراه فان لم تکن تراه فانه یراک. اینجاست که علما مثلا امام نووی رحمت الله علیه میگویند که اینجا منظور از عبادت مطلق هست، عمومی است، شامل هر گفتاری، هر عملی، هر فکری، هر اخلاقی، هر نظری، هر رأیی، دیدی، شنیدنی، هر چیزی که باشه شامل همه اینها میشه که انسان بایستی به بهترین وجه ممکن چیزی که خدا ازش خواسته انجام بده. پس هدف از خلقت وقتی که مشخص است فرمودن که لیبلوکم ایکم احسن عملا، صحبت از این نیست که چه کسی بیشتر کار رو انجام بده، کار قوی تر باشه، کار ضعیف تر باشه، بلکه فرمودن که زیباترین وجه ممکن کار رو انجام بده. ایکم احسن عملا، کدام یک از شما کارتون زیباتر هست. پس دعوتی که قرآن میدهد دعوت به زیبایی هاست، زیبایی در عمل هست و همون گونه که خداوند وقتی که قرآن رو معرفی فرمود که احسن حدیثا، احسن الحدیث، احسن قصصا، همه اینها توصیفاتی که قرآن داره که به عنوان زیباترین هاست و عملی هم که خدا از ما میخواد زیباترین هست و همیشه هم فرموده که برید موقعی که واتبعوا احسن ما انزل الیکم من ربکم. همه بیان، یعنی این حدیث حقیقتا توضیح این هاست که منظور از عبادت فقط نماز خوندن نیست، منظور از عبادت فقط قرآن خوندن نیست، بلکه عبادت تمام کاری که انسان انجام میاد وقتی که به خاطر خدا باشه، بر اساس دستور خدا باشه، میشه عبادت. یعنی شما وقتی انسان یکی کارگر هست، کارمند هست، هر کس در هر موقعیتی که هست، اگه مهندس هست، اونی که پزشک هست، اونی که معلم هست، هر مسئولی، همه موظف به این هستن که این را در نسب عین خودشون، چشم خودشون قرار بدن که خدا در برابر خدا ایستادی و این کار انجام میدی. این میشه احسان. یعنی وقتی که شما اگه مدیرتون، مسئولتون بالای سرتون هست، چگونه کار رو انجام میدید، سعی میکنید به بهترین وجه ممکن انجام بدید. بله. الان این
احساس و انسان باید داشته باشه که در درگاه خدا ایستاده و داره این کار انجام میده. اگه من خدا را نمیبینم، خداوند من را میبیند. بله. بله. ما اگر احسان رو بخوایم از دیدگاه قرآن کریم بررسی کنیم، چگونه قرآن درباره اون صحبت کرده به شکل مفصل تری در این خصوص؟ قرآن تقریبا کلمه حسن و حسن و احسان و در 37 بار قرآن ذکر کرده. بله. و خود احسان و محسنین هم تأکید روش شده. قرآن وقتی که میاد، حالا اگر بخواید قبل از این من چیز دیگری رو باید توضیح میدادیم، و اون که کلمه احسان در واقع اشاره داره به کیفیت عمل، اشاره نداره به یک عمل خاصی. یعنی مثلا فرض کنیم بگیم این کار اسمش احسانه. بله. گرچه امروز در اصطلاح عموم به صدقه میگن احسان. بله. میگن فلانی احسان کرد، یعنی صدقه داد، در حالی که احسان اشاره داره به کیفیت همه کارها. در هر کاری باید احسان وجود داشته باشه، حتی اگه کارهایی که در ظاهرش هم نوعی خشونت درش هست. حتی اگر انسان مثلا قرار حیوانی رو ذبح کنه، اگر زن و مردی قرار از هم دیگه جدا بشن، اگر قرار حتی با دشمنت بجنگی، کلمه احسان در اونجا باید اون اشاره به کیفیت است. این عبارت درست است یا؟ بله کاملا درست هست. بدین خاطر که علما هم تقسیمش میگن که در احسان در عبادت، در رفتارمون با خداست. بله. در رفتار با خودمون. بله. و در رفتار با هم نوعان خودمون. بله. و همچنین در رفتار با اطراف غیر از انسان، با محیط زیست، با حیوانات، همطور که در این حدیث هم رسول الله صلی الله علیه و آله فرمودند. پس احسان همون کیفیت هست. بله. کار رو ما انجام میدیم، طبیعی است انسان کار رو انجام میده، ولی چیزی که شرع میخواد، خدا میخواد از ما که کار را به زیباترین وجه ممکن انجام بدیم. وقتی فرمودن که آنچه که ما نازل کردیم بر شما به زیباترین وجه ممکن انجام بدید. فقط سعی نباشید که این کار رو انجام بدی و از گردن خودت بندازی، فقط شکل ظاهری رو انجام بدی، یه قالبی داشته باشه که بگی خب خلاص من انجام دادم، بلکه میگه که این را به زیباترین وجه ممکن انجام بده. زیرا وقتی این کار انسان با زیباترین وجه ممکن انجام میده، یعنی این که حضور داره، میدونه برای چی انجام میده. بله. دانستن این که من این کار رو برای چی انجام میدم، نتیجهش اینه که انسان کار را به زیباترین وجه ممکن انجام بدهد. بله. این چیزی است که دائما قرآن مد نظر داره و تشویق کرده به آن در همه امور. بله. بر همین گفتیم که در بحث در بعضی جاها البته خاص، یعنی خیلی خاص کرده این موضوع رو، مثلا و بالوالدین احسانا دیگه خیلی خصوصی تر هست. این گونه تصور نمی کنید این در این جاها خصوصی تر هست احسان؟ چون بعدش هم دنبالش میاد که عمومیت بهش میده، در تعاملی با دیگران میاد دیگه. پدر مادر هست و بالوالدین احسانا و بذی القربى والیتامى والمساکین و ابن السبیل، همه اینها بله همه شامل می شود. یا زمانی که در مورد برخورد میگه که در زمین فساد نکنید، بعد میگه که خدا محسنین رو دوست داره. یعنی حتی انسان در جلو فسادشو بگیره، فساد بگیره، این فساد چه فساد قولی باشه چه فساد عملی در محیطه، بله. ولی فرمان که در زمین فساد نکنید. بله. یعنی این که انسان کاری نکند که باعث افساد شود، چیزی که خوب هست، سالم هست، انسان خرابش کنه یا باعث زدن ضربه به محیط زیست بشود. همه اینها هم بار دیگه خداوند فرموده که در همه این امور همه شما احسان رو در نظر داشته باشید. خب هم در قرآن ما این بحث داریم، هم در احادیث رسول الله صلی الله علیه و سلم که بیانگر اینه که واقعا اسلام یک دینی است که میخواد که برخلاف اون چیزی گفته میشه دائما که حالا یک رابطه انسان با خداش هست. نه، اسلام دینی است که میاد رابطه تو با خدا، با خودت، با مردم، با محیطت کلا و اصلا تصور دیگه. من چیزی که خیلی جالبه اگه دقت بکنیم، غیر از این کلمه احسان و مشتقاتش که در قرآن اومده و توصیه هایی که برای انجام دادن عمل به احسان و همچنین اینکه انسان خودش رو در صف محسنین قرار بده، هم گذاشته از همه اینها اگه نگاهی میکنیم به این که تصوری که
اسلام به خودش نسبت داده و ارائه داده است در قرآن و سنت، با اون تصور خشن تندی که بعضی از اسلام ارائه میدن. و ما اگر غیر از مشتقات احسان رحمت رو هم نگاه کنیم، در کنار احسان قرار بدیم، شفقت رو هم در کنار احسان قرار بدیم و تعداد زیادی از اصطلاحات و واژه‌هایی که تنها اصطلاح و واژه‌ای نیستن که به مجرد به کار رفته باشن، بلکه یک منظومه ای از جمالیات رو تشکیل میدن که شاید ما خودمون به عنوان مسلمان از غافلیم. خیلی مواقع از وقتی که بحث میکنیم بحث خیلی چیزا میکنیم که شاید تنده، شاید درش نوعی سختی و افراط هم کردیم، اما در مورد این مسائلی که این همه در قرآن و سنت بهش پرداخته شده کمتر صحبت میکنیم. بله، اصلا اشاره فرمود ببینیم که در همه امور هست. قرآن هم وقتی که میاد هم محسنین رو معرفی میکنه چگونه هست. فرموده که انهم كانوا قبل ذلك محسنین. در مورد میگه که اینها که به بهشت میرن متقین و این نعمت هایی که در بهشت دارن علتش چیه؟ به خاطر احسانشون هست. اینا در دنیا محسن بودن. حالا نگاه کنید نمونه های از این احسان خداوند در این سوره بیان می‌دارن. بله. کانوا قلیلا من اللیل ما یهجعون. در سوره والذاریات هست. و بالاسحار هم یستغفرون و فی اموالهم حق للسائل والمحروم و فی الارض آیات للموقنین و فی انفسکم افلا تبصرون و فی السماء رزقکم. بله، پس دقیقاً الان صفات محسنین رو این گونه بیان می‌کنه، نه فقط اینه که نماز خوند. دقت کنید میگه که نماز رو هم باید به احسان بخونی. کانوا قلیلا من اللیل ما یهجعون. شب زنده داری در طاعات و عبادات. چرا شب یاد می شود؟ خب انسان هم همونطور که خداوند در سوره مزمل میفرمایند که ان ناشئة اللیل هی اشد وطئا و اقوم قیلا ان لک فی النهار سبحا طویلا. در روز مشغولیت هست، در شب آرامش هست، انسان میتونه بیشتر طاعات و عبادات انجام بدهد. اگر یک جایی ما خیلی مواقع هست میبینیم انسان‌هایی رو میبینیم که نماز میخونن، روزه میگیرن، عبادات و طاعات اینجورشون هست، ولی در زندگی موفق نیستند، ولی در جایی کارشون به نظر در ظاهرشون اینجوریه، در باطن هم همینه. خیلی رو میبینی که اهل نماز و روزه است، همه اینها هست، ولی شب و روزش در غم و اندوه خیلی از شکستایی که در زندگی خورده. آیا این بر نمیگرده به اینکه یک جایی کارش رو به احسان عمل انجام نداده؟ همینطوره، چرا که این احسان یک مقدماتی هم داره دیگه. بله. شما وقتی یک پروژه تجاری انسان وقتی داشته باشه، خب تجارتی داشته باشه، این پروژه خب نیاز هست که در همه مراحلشون احسان، یعنی به زیباترین وجه ممکن امور رو در نظر گرفتن مراعات کنه. اولا که جای مناسب باشه، بعد چه جنسی میخواد بیاره، همه اینها بایستی به بهترین وجه ممکن باشه، زیباترین وجه ممکن. مشورتی که میگیره، همه اینها احساس به احسان داره در رفتار با مردم، در خریدشون، در فروششون. وقتی که رسول الله میفرمان که رحم الله سمحا اذا باع و اذا اقتضى، در خرید و فروشش همیشه متسامح هست، گذشت دارد. یعنی اینها همه دعوت به احسان هست. هر وقت که ما شکست میخوریم خداوند فرمان که فمن نفسک، یعنی اینکه یک مشکل از خودمون هست، یک جایی خوب فکرش نکردیم، خوب کار رو انجام ندادیم. بینندگان عزیز، توقف کوتاهی میکنیم و برمیگردیم به استودیو. با سلامی دوباره خدمت شما بینندگان عزیز. در بحث اول صحبتمون پرداختیم به اهمیت و مفهوم احسان و در ادامه این موضوع بسیار سترگ باید بگم، چون موضوعی که هیچ مجالی از مجالات زندگی دنیای ما نیست که باید حتما درش نفوذ داره و حضور احسان در اونجا ضروری هست، بلکه نگاه این احسان به کیفیت و جمال بخشیدن و کامل کردن یک کار هست. و خداوند فرمود ایکم احسن عملا لیبلوکم ایکم احسن عملا. دیگه عملی نیست، کاری نیست که احسان در اون نقش نداشته باشه. امروز شرکت‌هایی هستن یا مؤسساتی هستن که
دارن نمره میدن به شرکت های دیگه. کارشون این نگاه میکنن که ببینن با معیارهایی که گذاشتن این شرکت این شرکت موفقی هست یا نیست. درجه بهش میدن، بله این درجه فلان موفق. من نمیخوام اسم شرکت ها رو بیارم که تبلیغات براشون بشه، که کارشون در واقع کیفیت سنجی شرکت های دیگه هست. امروز در مورد خودمون، در مورد ما مسلمانان باید این وجود داشته باشه و مسئله احسان در واقع اشاره به کیفیت سنجی و میزان خوب بودن این کار هست. بله. داشتیم در مورد احسان در قرآن صحبت می‌کردیم. بله. یک سوالی قبل از توقف یک سوال مطرح شده بود به قضا و قدر. قضا و قدر. نگاه کنید در بحث قضا و قدر اینه که خداوند به من شما قدرت داده، توانایی داده، امکانات رو در اختیارمون قرار داده، به من عقل داده، راه هم نشون داده، چاه نشون داده، گفته که خوب هر کاری میخوای انجام بدی برنامه ریزی کن، روش فکر کن، بعد انجام بده. حالا وقتی که من خوب استفاده همین ها پس نعمت خداست. نعمت خداست، یعنی اگر منم از این خوب استفاده کردم، این نعمت خدا بوده که من خوب استفاده کردم و این توفیقم از خدا بوده که این عقلی که به من داده استفاده کردم، نعمت از خداست. اما وقتی که اشتباه میکنم، فکر نمی کنم، نعمت خدا را تبدیل به ضرری بر علیه خودم میکنم، یعنی خودم سبب شدم که این نعمت رو تبدیل به ضررش کنم. به عنوان مثال اگر من یک تلفن همراهی داشته باشم، خب تلفن همراه میشه شما استفاده خیلی خوب ببرید و میتونید استفاده های نادرست هم ببرید. عیناً همین نعمت های خداست. در بحث قضا و قدر اجباری خدا ما را نکرده که من حتما باید اشتباه کنم، حتما باید خوبی کنم، حتما باید ایمان داشته باشم، حتما باید من کافر. خدا میدونن که من چگونه خواهم بود. فقط این قضا و قدر این گونه است که خداوند بر اساس علمشون میدونن که من انسان چه کارهایی در طول زندگیم انجام میدم. این در علم خدا هست و علم خدا هم مطابق با واقع هست. نه که من کاری انجام بدم بعد بر خدا پوشیده بشه. نه، این قضا و قدر وقتی گفته میشه این نیست که خدا منو وادار کنه. آنچه که رخ خواهد داد خداوند میدونن و نوشتند، به خصوص در مورد عمل انسان که اجباری درش نیست. اما خیلی چیزهایی هست که قوانینی است که بر انسان حاکم هست و خارج از توان انسان هست، مثل شب و روز و ستارگان و مرگ انسان. اینها که دیگه خارج از توان انسان هست، بحث دیگری است که دیگه. چرا این سوال رو پرسیدم؟ چون بحث سیئه و حسنه هست. بحث ما اصابکم من سیئه فمن نفسک و ما اصابک من حسنه فمن الله. بله. این در واقع اگر کسی شکست خورد در کاری، آیا بر نمیگرده به این که شاید جای احسان در عمل نداشته؟ حالا یا دنیاوی فرق نمیکنه یا بحث اخروی هست. امکان نداره انسان شکستی رو ببینه مگر اینکه حتما خللی رو در اجرای این کارش انجام داده. خیلی از ما هستیم سبب موفقیت رو مثلا فراهم نمیکنیم ولی دعا میکنیم، سبب سلامتی رو فراهم نمیکنیم ولی باز هم میخوایم سالم بمونیم، ورزش نمیکنیم، تغذیه خوب نداریم، نمیدونم اهمیت به خودمون نمیدیم، بعدم اگه مریض شدیم میندازیم گردن اینکه قضا و قدر رو خلاصه فکر میکنیم ظلمی به ما شده. بعد وقتی خدا به من ظلم کرده، وقتی هم دست بلند میکنه دعا میکنه میگه خدا مگه من چی کردم دیگه؟ بله چی کردین؟ همین کارا رو کردی، همینه که قانون خدا رو زیر پا گذاشتی، احسان در اون زمینه‌ای که از نداشتی. بله کاملا درسته. و اینقدر احسان مهم هست که همطور که سوال بود که در قرآن چگونه است، مهمترین قضیه اینه که انسان مؤمن همیشه دنبال محبت خداست که چه کاری ما رو به خدا نزدیک کنه. خداوند این گروه را معرفی کرده که من دوستشون دارم، والله یحب المحسنین. جالب. یعنی چه مقامی است، چه عملی است، این کیفیت به نحو خوب انجام دادن باعث میشه که به محبت خدا انسان دست یابد. نگون خداوند خودشون بهترین ها همیشه آفریدن، بهترین شکل ممکن مخلوقاتشون آفریدن، بهترین شکل ممکن که امکان داشته. یعنی همون بحث احکام که میشه و حکمت میشود، بحث احسان هست در اینجا. زیباترین وجه ممکن خداوند آفرین. در مورد قرآن هم فرمودن که زیباترین سخن هست.
انسان هم فی احسن تقویم، حتی صحبت از انسان که می شود. بله. بدین خاطر هر کس که این صفت خدا را در خودش بخواد تجلی بدهد، خدا اینو دوست داره. احسان، زیباترین وجه ممکن شما کار انجام بدید. مثلا اگه به عنوان مثال در بحث محبت بشه، بله. محبت به فرزند هست، به همسر هست، به دوست هست، پدر و مادر هست. احسان اینه که انسان همیشه اعتدال رعایت کند، نه زیاده روی کند و نه کوتاهی کند. در بحث بغض هم که میاد، ناراحتی میاد، بار دیگه اعتدال، نه زیاده روی کند و نه این که اصلا نه افراط و نه تفریط. نه افراط نفرت، اصلا با کسی هیچ گونه بگه من چیزی ندارم. هر کس بدی هم بد بکنه، بدی به دین کند، بد بگوید به خدا پیامبر، میگه که نه برای من مهم نیست. اعتدال همیشه در همه امور این از احسان هست. بله. میاد در هر امر دیگه، در امور زندگیمون، معیشتمون، حتی در طاعات و عبادات. زیاده روی کردن در طاعات و عبادات هم بدور از احسان هست. احسان، چرا خدا فرمودن که لیبلوکم ایکم احسن عملا. خیلی جالبه که کل خلق آسمان و زمین رو در این آیه میفرماید، در آیه دیگه سوره تبارک هم خلق مرگ و زندگی رو بعد میفرماید لیبلوکم ایکم احسن. در سوره هود بله فرمودن که و هو الذی خلق السماوات والارض فی 6 ایام ثم استوى على العرش لیبلوکم ایکم احسن عملا. بله. خلقت هستی رو میگه، یک بار هم خلقت مرگ و زندگی که هو الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا. بسیار جالب. این چه اشاره‌ای رو به ما میرسونه؟ اینکه یعنی کل زندگی درش باید این مسئله احسان در عمل وجود داشته باشه. یعنی آیه اول اگه نگاه کنیم، خب وقتی که خلقت آسمان ها و زمین هست، خب به بهترین و زیباترین وجه ممکن خداوند آفریده. ما ترى فی خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور. پس خداوند میگه که من همه چیز رو در زیباترین وجه ممکن با بهترین کیفیت آفریدم. الان دعوتی هم که به شما میشه اینه که شما هم بهترین کار رو انجام بدید، زیباترین وجه ممکن رو انجام بدید که من شما را بیهوده اولا نآفریدم، دوم شما را آفریدم که به زیباترین وجه ممکن انجام بدید. این خطاب متوجه هر فرد هست، هر فردی، و هم متوجه امت هست که یک کسی که امت اسلامی که پیرو قرآن هستن، پیرو رسول الله صلی الله علیه و آله هستن، خدا ازشون میخواد که شما باید کار را به زیباترین وجه ممکن انجام بدید، چون وظیفه شما آباد کردن زمین و استعمرکم فیها، ازتون خواسته که زمین آباد کنید. حالا آباد کردن زمین هم بایستی با زیباترین وجه ممکن باشه. وقتی که انسان زیباترین وجه ممکن انجام میده، خود را به رحمت خدا نزدیک کرده. یعنی یک رابطه‌ای که خدا قرار داده بین احسان در عمل و بین رحمت خدا. یعنی هر اندازه که انسان کار را زیباتر انجام دهد، به رحمت خدا نزدیکتر می شود. و اگر احسان در عمل نداشته باشه، خود را از رحمت خدا دور کرده. حالا این احسان در عمل در رأسش بحث توحید هست، دوری جستن از شرک هست. همه اینها در اصلش که انسان به زیبایی اعتقاد داشته باشه، اعتقادش در مورد الله سبحانه و تعالی خیلی زیبا باشه. چرا میگیم که اسماء الله الحسنا، نامهای زیباترین نامهای خدا، نامهای خدا زیباترین نامها هستند، زیرا که دلالت بر کمال اون معانی میده. هر اندازه که انسان در بحث توحید، در بحث عملش احسان داشته باشه، به خدا داره نزدیکتر میشه. ان رحمت الله قریب من المحسنین. رحمت خدا به محسنان نزدیک هست. نزدیک بودن رحمت خدا یعنی خدا همه بندگان رو مورد رحمت قرار میده، این ربوبیتش هست. اما در بحث الوهیت میگه که وقتی که شما زیباترین کار رو انجام دادی، پس به خدا نزدیک هستی، رحمت خدا به تا نزدیک هست. خب این مقام خیلی والایی است که انسان وقتی که به رحمت خدا نزدیک هست، این رحمت و آثارش هم در زندگیش دیده میشه، در تعامل با خودش، با دیگران، با همه. الراحمون یرحمهم الرحمن. در مورد قرب رحمت خداوند یا هر قرب دیگری به خداوند، آیا در غیر احسان هم اومده در قرآن کریم؟ بحث محبت اومده، در موقع دعا اومده. بله.
که من به بندگانم نزدیک هستم. اما به این که این صفت شاملتر و عامتر بله هست. این صفتی است که داره بیان میکنه. بله. اونجا میفرمان که سوال شد از بندگانم در مورد از تو سوال میکنند، بهشون اینو بگو که من به شما نزدیک هستم. بله. یا حضرت هود هست که میگه که ان ربی رحیم ودود، اونجاست که میگه قریب. اما اینکه یک گروه خاصی را معرفی میکنند، یک گروه خاصی قریب من المحسنین، این چیزی که الان در ذهن من هست بدین صورت که آیا گروه های دیگری هم فرمودن که قریب از رحمت. بله بحث محبت شده که خدا اینها را دوست دارد، یحب التوابین و یحب المتطهرین. اینها اومده که خداوند اصنافی در قرآن ذکر فرموده که آنها را دوست داره. اما این صنفی که امروز صحبت میکنیم محسن، الان دیگه در ذهنم نیست که قریب بله. رحمت خدا ازشون قریب باشه. اگر بخوایم در مورد فضیلت احسان، یا این آیه رو بگیم بعد بریم سوی فضیلت احسان، اونجایی که در قرآن کریم میفرماید این احسنتم احسنتم لانفسکم، این رو بله شرح بفرمایید که خیلی من فکر میکنم مهم محوری هست، زیرا که انسان فکر میکنه برای کسی دیگری داره انجام میده. وقتی که داره به کسی خیری میکنه، نیکی میکنه، فعالیتی میکنه، فکر یه کاری رو انجام میده یا احسانی رو میکنه، صدقه رو میده، فکر میکنه برای دیگری فقط. بله. دائما قرآن میگه که انسان اگه خیری کرد برای خودش کرده، بدی هم کرده، ابتداءً به خودش برمیگرده. درست است که شما ضرری به کسی برسونید، اولین کسی که ضرر رسوندید، ظلم کردید، بدی کردید خودتونه، بعد به دیگران هست. حالا در این آیه که ان احسنتم احسنتم لانفسکم و ان اسأتم فلها، احسان برای خودت هست و بدی هم مال خودت هست قبل از هر چیز. یعنی به خدا که انسان نمیتونه خوبی برسونه، نمیتونه ضرری برسونه. حالا انسان در رفتارش با هم نوع اصل اینه که ما شرمون به مردم نرسونیم، خیر به مردم برسونیم. همیشه اصل این است که در خدمت مردم باشیم، بله. بهشون خوبی کنیم. بله. این خوبی از خوبی خود انسان هست، انسانو پاک میکنه. و تثبیتا من انفسهم، وقتی قرآن میفرمایند که بله. انفاق میکنه دنبال رضای خداست، میخواد نفس خودش هم ثابت نگه دارد بر طاعات، بر بندگی، بر قرب به خدا، در خدمت به خلق خدا. پس این احسانی که در اینجا میفرمان میگن که برای خودت هست. این قاعده کلی قرآن هست که به خودت کردی این احسان، چون تأثیر اصلی به خود انسان برمیگرده. احسان اولین کسی که استفاده میبرد از کار خوب و زیبا انجام دادن خود انسان هست. اگه بد هم کردی به همین صورت اولین کسی که ضرر خود انسان هست. میان برنامه رو ببینیم، برمیگردیم خدمت شما. بینندگان عزیز با ما بمونید، میان برنامه رو میبینیم، برمیگردیم به استودیو. با سلامی دوباره خدمت شما بینندگان عزیز. در دو بخش اول صحبتمون یکی به فضیلت احسان پرداختیم و یکی به مفهوم اون در قرآن کریم و در سنت پیامبر علیه السلام به چه شیوهی درباره احسان گفته شده. بله. رسول الله صلی الله علیه و سلم در همون ادامه صحبت که ان احسنتم احسنتم لانفسکم که به انسان برمیگرده، در بحث اخلاق وقتی که میفرمایند میگه هر کس که اخلاقش از همه زیباتر هست به من نزدیکتر هست. در بحث خداوند هم فرمان که رحمت من نزدیک محسنین هست. رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرمایند که در روز قیامت چه کسی از همه به من نزدیکتر هست. در مجالسی که در قیامت برپا می شود میگه چه کسانی به رسول الله در نشستن نزدیکتر هستن. بالاخره قیامت هست، حالا بحث دنیا که نیست که هر کی می اومد می نشست مشکل نبود، اما در آخرت میگه که هر کس که اخلاقش زیباتر هست در مجلس به من نزدیکتر هست. فرمودن که ان احبکم الی و اقربکم منی فی الاخره مجالس احاسنکم اخلاقا. هر کس که اخلاق زیباتر باشه من بیشتر دوستش دارم و در مجلس به من نزدیکتر هست. شما وقتی الان تو مجالس انسان بزرگان نگاه میکنه، خب بر حسب موقعیتشون دیگه
و وظیفه‌ای که دارن، مسئولیتی که دارن، در کنار رئیس میشینند. مثلا حالا در قیامت این مجلس این گونه هست که دیگه هر کس که نه بر اساس پست نیست، بر اساس وظیفه هم نیست که بیشتر کاری انجام داده باشه فلان، میگه هر کس که اخلاقش زیباتر باشد، احاسنکم اخلاقا. این نکته خیلی نکته جالبی بود که اشاره فرمودید، بحث اخلاق نیک. به خاطر اینکه خیلی وقتی که گفته میشه همیشه میگن حسن خلق، در حالی که حسن باید در همه چی باشه، نه تنها در اخلاق. ولی اخلاق جایگاه ویژه‌ای داره، به خاطر همین حسن خلق معروفتر از حسن ایمانه، معروفتر از حسن احسانه، حسن نمیدونم تعاملات دیگه است. بله، چون اخلاق رفتار مدار اصلی. بله این اخلاق چه در رفتار با خدا الله سبحانه و تعالی میشه، چه در رفتار با خودمون، چه در رفتار با هم نوعانمون. با الله چطوری؟ که انسان خوش رفتار باشه. خب گمان خوب به خداوند داشتن این از حسن اخلاق انسان هست دیگه. بلا و مصیبتی وقتی به انسان میرسه چه موضع گیری داشته باشه در مورد الله. خدا را چگونه بدونه وقتی که دعا میکنه بعد مدتی میگه که خدا منو فراموش کرده، این حسن اخلاق نیست. پس احاسنکم اخلاقا در همه چیز میاد، در رفتار با خدا، با بندگان خدا. خب کسی که اخلاق خوب نداره چطوری میخواد یک مثلا کارمند خوبی باشه؟ بله. چطوری میتونه تاجر خوبی باشه که با مردم خوب رفتار کند؟ با خانواده‌اش چطوری میتونه خوب رفتار کند؟ با خودش چطور میتونه؟ وقتی اخلاق انسان بد هست به خودش هم ضربه میزنه دیگه. بدین خاطر روی قضیه احاسنکم اخلاقا اینقدر تاکید شده که چون همه چیز انسان رو در بر میگیره، چه در بحث عقیده میاد، روی عقیده انسان تاثیر میذاره، روی رفتار انسان هم تاثیر میذاره. در حدیث دیگه رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرمایند که اگر اذا احسن احدکم اسلامه، اسلام تو بله اسلام تسلیم شدنت، ایمانت زیباترین باشه. جالب. اینجاست که بعد میگه که هر حسنی که انجام میدی 10 برابر میشه تا 700 برابر. و اما گناه که انسان انجام بده همون دیگه چند برابر نمیشه. پس دقت کنید در اینجا این حسنی که انجام میده هم میگه که از 10 برابر تا 700 برابر بر حسب چیه؟ احسان در عمل هست. هر اندازه که احسان شما میگه در عمل بیشتر باشه، بله، اجرتون در درگاه خدا بیشتر هست. این مسئله اینجا هست که وقتی که میگه که حسنه 10 برابر تا 700 برابر میشه، خب این تشویقی داره میده. یعنی در اصل حدیث ما را دعوت میدهد به اینکه احسان داشته باشیم در کارمون، نه اینکه ما فقط به اون جایزه‌ای که در نظر گرفته شده فقط به اون اهمیت بدیم که خب حالا 10 برابر میشه، 700 برابر میشه. نه، اصلا حدیث ما را دعوت میدهد به این که احسان کنیم. این قضیه این است که پدر وقتی به فرزندش میگه که درس خوندی من آخر سال یه جایزه بهت میدم، حالا پسر اگه جایزه در نظر بگیره یا هدف پدر چیه؟ هدف پدر درس خوندن است یا جایزه؟ بله، خب درس خوندن است. درس خوندن امکان داره پسر خب میگه ها اون جایزه، به خاطر جایزه میخونه. این دلالت بر قصور فهم میده. حالا در برخورد ما متاسفانه با آیات، با احادیثی که در فضائل اعمال هم میاد همین گونه است. ما همیشه نگاه به جایزه میکنیم، به اصل عمل که هدف چیه که ما رو تشویق میکنه که این گونه باشیم، بهترین کار رو انجام بدیم، دائما این کارها رو انجام بدیم. ما از این غافل شدیم. مثلا میگه که اگه قرآن خوندی 10 تا حسنه، هر حرفی 10 حسنه میده. بعد که خوند میگه کلا میخوام ختم ببخشم، ثوابشو ببخشم. خب هدف رسول الله نبود که تو به خاطر اینکه ثواب گیرت میاد بخونی، داره تشویقت میکنه که قرآن بخونی، بفهمی، عمل کنی. بعد میگه اجر هم داری، ضایع نمیشه، خدا اینم برات قرار داده. ولی ما تو فکر اون ثوابه هستیم، حالا میخوام ثوابشو ببخشم، هر چیز زودتر تموم کنیم، آره، ختم کنیم و ثوابشو ببخشیم، توجه به بقیه مسائل دیگه که هدف بوده. بله. و همچنین در حدیث رسول الله صلی الله علیه و سلم وقتی که در بحث وضو هم میاد، میگه اذا احسن احدکم وضوءه،
یعنی وضو را با زیباترین وجه ممکن. خب یه وقتایی میبینید چقدر آب میریزن وقتی وضو میگیره، این احسان در وضو نیست. یا با شتاب با عجله میاد وضو میگیره. خب احسان اینه که شما با آرامش وضو بگیرید، اعضای بدن رو خوب بشورید، اسراف نکنید در آب. اون زمانی که انسان اگه وضو میگیره حضور ذهن داشته باشه، یک عبادتی داره انجام میده، با بسم الله شروع میکنه، این احسان هست. احسن احدکم، به زیباترین وجه اعضای وضو را کامل میشوری، حضور ذهن داری، حضور نیت داری، اسراف نمی کنی. همه اینا چیزاست که در بحث احسان و احادیث خیلی زیادی که داریم. بله. ولی از همه مهمتر وقتی که بحث احسان در ایمان هم میاد، خیلی قرآن تاکید میکنه. آره این من میخواستم یک سوال که این رو اگه دسته بندی کنیم، احسان رو به صورت کلی بحث کردیم، احسان در ایمان، احسان در عمل، احسان در اخلاق، اینا هر کدوم به تفصیل بیشتری اگر بهش پرداخت بشه. حالا احسان در ایمان که به عنوان اول توضیح بدید معنیش چی این حرف، چون برای مردم این غریبه. احسان در ایمان بیشتر احسان در اخلاق مطرحه. بله. خب ایمان اصل هست همیشه. رسول الله صلی الله علیه و آله وقتی میفرمایند که ایمان 60 خورده یا 70 خورده شعبه هست. بالاترین درجه ایمان فرمایند که لا اله الا الله است. پایین ترین درجه ایمان چیه؟ شما آت و آشغالی که توی خیابون هست بردارید یا نریزید. بله. همه اینها جز ایمان میارن. پس دقت کنید الان وقتی احسان در ایمان میاد، همه اینها زیر مجموعه ایمان هم میاد. یعنی اخلاق زیر مجموعه ایمان هست. حیا از ایمان هست. رسول الله صلی الله علیه و آله میفرمایند که الحیا من الایمان، حیا از ایمان هست. خداوند میفرماید که و من احسن دینا ممن اسلم وجهه لله و هو محسن. و من احسن دینا ممن اسلم وجهه لله و هو محسن. خیلی جالب میگه زیباترین دین از آن کسی است که تسلیم خدا میشه و در حالی که در این تسلیم شدن برای خدا هم احسان داره. بله. هم زیباترین دین داره، دین اسلام، و هم این که زیباترین وجه ممکن اسلام عملی میکنه و هو محسن. و من احسن قولا ممن دعا الى الله و عمل صالحا و قال اننی من المسلمین. احسان در فرمان که زیباترین سخن دعوت به دین هست. زیباترین سخن ماشاءالله. هیچ فرمان که نیست زیباتر. یعنی وقتی اینجا سوالی میاد، هر سخن دیگری پایین تر از اینه. بله، هیچ سخن زیباتر از این نیست که از دعوت دادن به دین خدا، به بندگی برای خدا. بله. حالا در بار دعوت به دین خدا هم باید بدونیم که فقط این نیست که بگیم که ایها الناس بیایید لا اله الا الله بگید، نماز بخونید، بلکه این که هست عملا هم هست. رفتارت همونجا که فرمود که من احسن دین، چون دین رفتار انسان یک افکاری است، اعتقاداتی است که بعد انسان عمل میکند. در رفتار با مردم هست، با اینکه مسلمان هست، با اینکه مسلمان نیست، با محیط زیست هست، با خودت هست، اطراف، خویشاوندان، همه در همه اینها شامل می شود که بایستی احسان و مراعات کرد. چه در رفتار، چه در گفتار، چه در اعتقاداتش انسان، همه اینها خداوند داره میگه که بایستی انسان احسان داشته باشه به زیباترین وجه ممکن. در بحث ایمان که فرمودید، خب در ایمانمون به الله سبحانه و تعالی، خب این زیباترین اعتقاد انسان در مورد الله باید داشته باشه. خدا خالق من هست، رازق من هست، من رو رها نمیکنه. انسان توکل میکند، خدا را دوست دارد، میدونه که خدا اونو رها نمیکنه، عمل او چیزی از بین نمی رود، حسن گمان، حسن ظن به خدا داره، چه در این دنیا و چه در مورد آخرت. امیدوار به رحمت خدا هست، از عذاب خدا میترسد، خداوند را دارای صفات کمال میدوند، زیباترین نامها نامهای خداست، نیازی به واسطه نداره، مستقیما من از خدا میخواهم، خدا غافل نیست، از من غافل نیست، دعایی که من میکنم خداوند میشنود، میبیند، چطوری صلاح میدونن که این دعای منو قبول کنند. همه اینها احسان در ایمان به الله هست که خیلی ما امکان داره غافل میشیم از این احسان در
این در ایمانمون به الله سبحانه و تعالی، در ایمانمون به آخرت، به همین صورت در مورد ایمان به رسول الله صلی الله علیه و سلم، به انبیا به طور عموم. بله. باید احسان داشته باشه که پیامبر ازش پیروی کنم، محبتش داشته باشم، از سنتش دفاع کنم، از راه و روشش، از خودشون دفاع کنم، در مورد اهانتی، بدی، توهینی شود به رسول الله، از همه انبیا باید دفاع کنیم، همه اینها را رهروان راه حق بدونیم. اگر سوال رو به شیوه دیگه مطرح کنیم، آیا احسان منزلتی از منازل ایمان هست یا منزلتی از منازل اعمال قلوب هست یا منزله المنازل عبادت هست، همونطوری که ابن القیم میگه؟ بله اصلا در حدیث هم رسول الله صلی الله علیه و وقتی جبرائیل سوال میکنه، سوال از اسلام هست، بعد ایمان هست، بعد احسان هست. یعنی احسان بالاتر هست. جالب. احسان به عنوان یک درجه در همه جا هست، هم ایمان هم اسلام. بله، همه جا اینها. اگه انسان احسان نداشته باشه، اون چیزی نیست که مد نظر اسلام هست، مد نظر خداست. خداوند از ما میخواد که در ایمانمون، در عملمون احسان داشته باشیم. بدین خاطر احسان بالاترین درجه هست. یحب المحسنین انهم كانوا قبل ذلك محسنین، همه این هاست. پس احسان یک درجه بالاتری از ایمان هست. خب ما خداوند وقتی که به عرب میگن که قل لم تؤمنوا ولكن قولوا اسلمنا، خب اسلام هست، بعد ایمان هست. امکان داره ما ایمان اسلام داشته باشیم، دستورات خدا رو هم انجام میدیم، اما احسان نداریم درش. صدقه‌ای که میده، خب میده، زکات فرض هست میده، بله. اما احسان در این زکات خیلی مهم هست. نماز میخونیم، خب این فرض هست اما یک احسان هست. وضو میگیری، فرض هست اما احسان در اون خیلی مهم هست. اونم درجات، یعنی همه وضو میگیرن ولی بعضی وضوشون به احسان، بعضی وضو به احسان نیست. بله. نمیدونم وقت هست؟ یک دقیقه. حالا اینو مثلا اگه شد بذاریم در بحث وقتی میفرمون که ولا تستوی الحسنه ولا السیئه. چقدر زیبا این رفتار، این اخلاق و خداوند بیان میکنند که ما در اینجا دو چیز داریم. وقتی در رفتار با میگه که بدی به تو رسید، با تو بدی رفتار کردن، ادفع بالتی هی احسن. بله، ما به انتهای برنامه رسیدیم. بقیه موضوع ان شاء الله برنامه بعدی صحبت خواهیم کرد. بینندگان عزیز، بسیار متشکرم از این لحظه با ما بودید. تا برنامه بعدی و فرصت دیگر همه شما عزیزانم خدای بزرگ میسپارم. صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.